زن سر کار می رود خرج اضافی به وجود می آید. پس اون که از هر خانواده فقط یکی بره، یعنی زنها رو اخراج کنیم دیگه. وقتی زن سر کار می رود خرج اضافی به وجود می آید، چون باید کلی پول کودکستان بدهند برای بچه خانواده، باید غذای آماده بخورند که این خودش کلی خرج دارد. اجازه بدید که پرداختن به این مجسمه بلاهت رو به فرصت دیگری موکول بکنیم، چون قطعا آنچه که حق مطلب باشه در این چند دقیقه قابل ادا کردن نیست. جفایت را از این هم بیشتر کن، وای بزن با کارها ماد آتش به جونم، ولی آتش نشانیم خبر کن بی مروبت. آیه دکتر بزن بادر، میخواستم بگم الهی دورت بگردم، ولی با کدوم بنزین؟ دیدین که پای پیاده اومدم سر چهار را. اگه دارین شما یه نیم دور دور من بچرخین تا بالاخره یه چرخی شما زده باشین و یه حالی هم ما کرده باشین. نه کس بزن کنار، همین اول برنامه با این حرفای بیمعرفت دارد که نالوتی گری ازش پلوغ میریزه بیرون حرف میزنی. ناکس به فکر مقام آقا نیستی که یه کاغذ پاره سنگین خورده پس گردنش، نطقش کور شده، حالا با این طلبکاری بنزین رو تبدیل کنی ناکس راستاسی که عین موتور گازی میمونی، یه دنده پر سر و صدا کم ظرفیت. آیه دکتر، البته که البته البته حرف شماست، بنده کفشتونم گره بزن تا خفه بشن. ناکه ولی مگه مقام عظما با یه کاغذ پاره که آقا محمود میخواست بندازه تو سطل آشغال اینطوری بلا نسبت شما زرتشون قمصور شد؟ نه جونم، با یه سری چیزایی زرته مبارکشون قمصور شد که کاغذ پاره هم یکیشه، فهمیدی یا نه؟ اونی که فکر میکنه که این کاغذ پاره است، فقط خودش یه چیزیش میشه. حکایت مشنگه است که خورد به شیشه گفت عجب هوای سفتی بود. ولی آیه دکتر، کاش فقط همین کاغذ پاره و همین شیشه بود. اگه جلو دهنمون نگیری میخواستم یه اشاره کوتاهی به اون حومه پاریس داشته باشم. صاحب که میرم ناکسه، بعد جایی پار کردی میمارم به سپر و گلگیر تو صاف میکنن ناکس. یه بار دیگه اگه اینو به زبون بیاری از خود مقام عظما حکم حکومتی دارم که فکتو بیارم پایین، که فکت خودشون اومده پایین سر این چیزا. مگه کشکی که همجوری زیپ دهنو بکشی و هرچی او حرفا زاده رو بخوای تعریف کنی، مگه بدونی که چه مرگ بر مقام عظماهایی میگفتن اونجا؟ آیه دکتر شما اومدی مشکل استراتژیک اندازم حل کنی یا اون چهارتایی رو هم که موندن بریزی؟ من از ریختن اون چهار تا شیپیش باقی مونده نترسون، بریزن یه بار راحت شیم دیگه. حکایت همون خسیس است که دعا میکرد خدایا کاش کچل بشم که دیگه پول سلمونی ندم، فهمیدی یا نه؟ آیه دکتر، گفتین سلمونی، یاد سالم در مورد آرایشگرا افتادم. وسط این هیرویر و قطنامه و تحریم و پاریس و اینها، این داستان جشنواره طرح افاف چیه بود که اعلام کردیم؟ در حال تدوین نقشه راه برای آرایشگر کشوریم. مسخرمون نمی کنن؟ نه خیلی، چی مسخرمون بکنن؟ اتفاقا خیلی هم مهمه که نقشه راه رو برای آرایشگر تدوین بکنیم. تو یه مقایسه بکن بین این سر با اون سری که رو کله توه. هر کی به سر کله تو نگاه بکنه یک تصویر داغون میگیره و یاد قرضاش میفته. کلا اوضاع پتاری داری، اشعه خوبی نمیدی، ولی این سر رو نگاه بکن، استراتژی ازش همینجوری میباره. تفاوت این دو تا سر تو کجاست؟ تو سلمونی هست و مسیری که قیچی طی کرده. اینو نه دیگه، زنی به جدول لاستیک و قلب کن کردی. تفاوت تو خود سره، وگرنه سلمونی جفت ما دوتا که یکیه. ولی ببین سر من چجوریه، سر تو چجوریه.
چند شد یا بذارم تو سرپایینی یه هول یه نیشگاز. فقط آی دکتر یه هول، ولی با کدوم بنزین میخوای نیشگاز بدی؟ مچل خبکو میدم حرف دهنتو بفهم. نه خیر آی دکتر، با شما نبودم، میخواستم بگم مچل نامه نوشته. آها، من با جواد لاریجانی. بله بله، مچل که با بشنیم بله، مچل بله. این مچل نوشته که من با شم استراتژیکی خودم تشخیص دارم که با توجه به قطعنامه شورای امنیت در پشت سرش تحریم های جداگانه 27 کشور اتحادیه اروپا که البته باعث انزوای شورای امنیت سازمان ملل و کل کشورهای اروپایی میشه، غلط نکنم یه برنامه هایی برای نظام ما دارن. اوه، چرا غلط نکنی محمد جواد لاریجانی؟ اتفاقا خیلی هم غلط میکنی. مشهد فقط سوهار اعصاب ماست ناکس. چه کشفی کرده که یه برنامه هایی برای نظام ما هست ناکس؟ محبوب عبوی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عزم کردن بله، میفهمودن که به شوته گفتن بابا مرده، لباس مشکی به پوش بریم قبرستون. گفت من با شم استراتژیکی خودم تشخیص دادم که شما دروغ میگین، یه اتفاقی افتاده میخواین به من نگی. روشن شد یا نشد؟ روشن شد.